بسم الله الرحمن الرحیم یاسین. به نام خداوند بخشنده مهربان. یاسین. والقرآن الحکیم. سوگند به قرآن پرحکمت. انک لمن المرسلین. که تو از فرستادگان ما هستی. علی صراط مستقیم. و بر راهی راست و بیمانند قرار داری. تنزیل العزیز الرحیم. منظورم از قرآن کتاب نازل شده خدای شکست ناپذیر و مهربان است. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. تا با آن جمعیتی را بیم دهی که نیاکانشان هشدار داده نشده و از این رو غافلند. لقد حق القول على اکثرهم فهم لا یؤمنون. به راستی فرمان عذاب الهی بر بیشتر آنان لازم شده است، به همین سبب ایمان نمی آورند. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. ما در گردنهای آنان غل و زنجیرهایی قرار داده ایم که تا چانه‌هایشان ادامه دارد و به همین سبب سرهایشان رو به بالاست و نمی توانند جلوی خود را ببینند. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. و از پیش رویشان مانعی قرار داده ایم و از پشت سرشان نیز مانعی نهاده ایم. آنگاه بر دیدگان آنان پرده‌ای افکنده ایم، در نتیجه نمی بینند. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. برای آنان یکسان است که ایشان را از عذاب الهی بیم دهی یا ندهی، در هر صورت آنها ایمان نمی آورند. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. تو فقط کسی را هشدار می دهی که از قرآن پیروی کند و از خداوند با اینکه از دیدگان پنهان است بترسد. پس او را به آمرزشی بزرگ و پاداشی عالی مژده بده. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. این ما هستیم که مردگان را زنده می کنیم و آنچه را که از پیش در زمان حیاتشان در دنیا فرستاده و آنچه را که پس از مرگ از خود به جای گذاشته‌اند می نویسیم و همه چیز را در وجود پیشوایی روشنگر ثبت کرده ایم. واضرب لهم مثلا اصحاب القرية اذ جاءها المرسلون. برای آنان سرگذشتی عجیب را بازگو کن. اهل آن شهر را در آن زمان که فرستادگان خدا نزد آنان آمدند. اذ ارسلنا الیهم اثنین فکذبوهما فعززنا بثالث فقالوا انا الیکم مرسلون. آنگاه که دو تن را نزد آنان فرستادیم، پس مردم را به خدا دعوت کردند، ولی آنان آن دو را دروغگو خواندند. در نتیجه ما با سومین نفر آن دو را تقویت کردیم. آنگاه گفتند
ما نزد شما فرستاده شده ایم. قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون. اهل آن شهر گفتند شما فقط انسانهایی مانند ما هستید و خدای رحمان هیچ چیز نازل نکرده است. شما فقط دروغ میگویید. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. پیامبران گفتند پروردگار ما می‌داند که قطعاً ما با مأموریتی ویژه از سوی او نزد شما فرستاده شده ایم. وما علينا إلا البلاغ المبين. و وظیفه ما فقط رساندن آشکار پیام الهی است. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. مردم گفتند ما وجود شما را به فال بد گرفته ایم. اگر از دعوتتان دست بر ندارید حتما سنگسارتان می کنیم و از جانب ما عذابی دردناک به شما خواهد رسید. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. پیامبران گفتند سبب شومی و بیچارگی شما همان کفر و گناهان شماست که همراه خودتان است. آیا اگر از سوی افرادی خیرخواه نصیحت شوید چنین برخوردی با ایشان صحیح است؟ شومی که دامنگیرتان شده از جانب ما نیست، بلکه شما خود افرادی تجاوزکار هستید. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. از دورترین نقطه شهر مردی شتابان آمد و گفت ای قوم من، از فرستادگان خدا پیروی کنید. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. از کسانی پیروی کنید که هیچ مزدی از شما نمیخواهند و خود هدایت شدند. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. آخر چرا کسی را نپرستم که مرا آفریده است و تنها نزد او بازگردانده خواهید شد؟ أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. آیا به جای او خدایانی را انتخاب کنم؟ اگر خدای رحمان بخواهد به من زیانی برساند، شفاعت آنان هیچ چیز از عذاب الهی را از من دفع نمی کند و نمی توانند مرا نجات دهند. اینی اذا لفی ضلال مبین. در آن صورت قطعاً در گمراهی آشکاری خواهم بود. اینی آمنت بربکم فاسمعون. من به مالک و صاحب اختیار شما ایمان آوردم، بنابراین از من بشنوید و بپذیرید. قیل ادخل الجنة قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. سرانجام به جرم ایمان او را کشتند و از عالم غیب به او گفته شد وارد بهشت شو. گفت ای کاش قوم من
از آمرزش پروردگارم نسبت به من و اینکه مرا از افراد مورد اکرام و احترام قرار داد آگاه بودند. وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلین. پس از کشته شدن او از آسمان هیچ سپاهی را بر قومش نفرستادیم و پیش از آن نیز چنین نبوده که برای عذاب قومی لشکری را فرو فرستیم. این كانت الا صیحة واحدة فاذا هم خامدون. بلکه وسیله نابودی آنان فقط یک صیحه آسمانی بود و در پی آن ناگهان خاموش و بی حرکت شدند. یا حسرة علی العباد ما یأتیهم من رسول الا كانوا به یستهزئون. ای افسوس بر این بندگان، هیچ پیامبری نزد آنان نیامد مگر این که پیوسته او را مسخره می کردند. الم یروا کم اهلکنا قبلهم من القرون انهم الیهم لا یرجعون. آیا ندیدند که پیش از آنان چه بسیار نسل‌هایی را هلاک کردیم که دیگر نزد آنان باز نمی‌گردند؟ و این كل لما جمیع لدینا محضرون. و بدون استثناء همه آنان در پیشگاه ما حاضر خواهند شد. و آیة لهم الارض المیتة احییناها و اخرجنا منها حبا فمنه یأکلون. زمین مرده برای آنان نشانه‌ای بزرگ است. آن را زنده می‌کنیم و دانه‌های گوناگونی را از آن بیرون می‌آوریم که از آن می‌خورند. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. و در آن باغ‌هایی از درختان خرما و انگور قرار دادیم و چشمه‌ها را در آن روان کردیم. لیأکلوا من ثمره وما عملته أیدیهم افلا یشکرون. تا از محصول آن بخورند، در حالی که دستان ایشان آن را نساخته است بلکه تدبیر ما چنین کرده است. آیا شکر نمی کنند؟ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. پاک و منزه شمارید کسی را که همه گونه ها را آفرید، یعنی آنچه زمین می رویاند و خود آنان و آنچه از آن آگاهی ندارند. و آیة لهم اللیل نسلخ منه النهار فاذا هم مظلمون. شب برای آنان نشانه‌ای بزرگ است، بدین صورت که روشنایی روز را همچون لباسی از آن بر می کنیم و شب را می گسترانیم و در نتیجه ناگاه ایشان در تاریکی فرو می روند. والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. خورشید در حال حرکت است تا به قرارگاهی که برایش در نظر گرفته شده است برسد. این برنامه ریزی خدای عزیز و بسیار داناست.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. و برای ماه کامل منزلگاه‌هایی مقرر کرده ایم تا دوباره مانند شاخه خشک و کهنه درخت خرما شود که به سبب سنگینی خوشه ها قوسی می شود. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. نه خورشید چنین توانی کسب کرده که به ماه برسد و نه شب از روز پیشی خواهد گرفت. آری، همه ستارگان و سیارات در مداری مشخص شناورند. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. و اینکه ما فرزندان آنان را در کشتی لبریز از سرنشین و بار حمل کردیم، نشانه دیگر برای آنان است. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. و مرکب‌های دیگری مانند آن برایشان آفریدیم. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. اگر بخواهیم آنان را وسط دریا غرق می‌کنیم، در نتیجه هیچ فریادرسی برایشان نمی‌ماند و نجات نخواهند یافت. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. آری، آنان در امنیت حرکت نمی‌کنند مگر به سبب رحمتی از جانب ما و برای اینکه تا مدتی از زندگی دنیا بهره‌مندشان کنیم. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. هنگامی که با آنان گفته می شود خود را از آنچه از عذاب که در آخرت پیش رو دارید و از فریفته شدن به آنچه در دنیا پشت سر گذاشته اید حفظ کنید تا مشمول رحمت خدا شوید، با بی تفاوتی پشت می کنند. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. و هیچ نشانه ای از نشانه های پروردگارشان برایشان نیامد مگر اینکه از آن روی گردان بودند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مبین. هنگامی که با آنان گفته می شود از آنچه خدا به شما روزی داده انفاق کنید، کافران به مؤمنان می گویند آیا به کسی غذا بدهیم که اگر خدا می خواست خودش به او غذا می داد؟ شما فقط در گمراهی آشکاری به سر می برید. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. میگویند اگر راست میگویید این وعده کی فرا میرسد؟ ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. آنان فقط چشم به راه یک بانگ سهمگین هستند که آنان را در حالی که مشغول بگو و مگو هستند فرا میگیرد.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. در پی آن سیحه نمی توانند وصیتی کنند و نه نزد خانواده خود باز می گردند. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. و بار دیگر در صور دمیده می شود. پس ناگاه ایشان از گورهایشان به پیشگاه پروردگارشان می شتابند. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. میگویند وای بر ما، چه کسی ما را از خوابمان بیدار کرد؟ این همان وعده خدای رحمان است و پیامبران راست گفتند. این كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. بر پای رستاخیز فقط با یک بانگ آسمانی است و در پی آن ناگهان همگان در پیشگاه ما احضار خواهند شد. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. پس از برپای قیامت ندا می‌آید که امروز به هیچ وجه ستمی به کسی نخواهد شد و فقط با کارهایتان کیفر می‌شوید. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. امروز بهشتیان در سرگرمی وصف ناپذیری خوش و خرمند. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. آنان و همسرانشان در سایه‌هایی درون حجره‌ها بر تخت‌ها نشستند و تکیه زدند. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. در آنجا میوه‌های عالی و آنچه آرزو کنند در اختیار خواهند داشت. سلام قولا من رب رحیم. همچنین درودی بزرگ که از جانب پروردگاری مهربان است بر آنان گفته می شود. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ای گنهکاران، امروز از صف مؤمنان جدا شوید. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ای فرزندان آدم، مگر به شما سفارش نکردم که بردگی شیطان را نکنید که او دشمنی آشکار برای شماست. وأن اعبدوني هذا صراط مستقیم. و اینکه مرا بپرستید که این راهی راست است. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. به راستی شیطان جماعت انبوهی از شما را گمراه کرد. آیا عقل خود را به کار نمی گرفتید؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون.
این جهنمی است که همواره بدان وعده داده می شدید. اصلوها اليوم بما کنتم تکفرون. امروز به کیفر کفرتان وارد آن شوید و در آن بسوزید. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. امروز بر دهانهایشان مهر سکوت می نهیم و دستهایشان با ما سخن می گوید و پاهایشان درباره آنچه می کردند گواهی می دهد. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. اگر می‌خواستیم قطعاً چشمانشان را از صفحه صورتشان محو می‌کردیم. آنگاه می‌خواهند طبق معمول از یکدیگر سبقت گیرند و راه مشخص و همیشگی خود را پشت سر بگذارند. پس بدون چشم چگونه می‌توانند ببینند؟ ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. اگر می‌خواستیم در همان جا که هستند قطعاً چهرهایشان را به صورتهایی زشت و پلید تبدیل می‌کردیم و در نتیجه نه می‌توانند از آن وضعیت عبور کنند و نه می‌توانند بازگردند. ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون. به هر کس عمر طولانی دهیم وضعیت او را در آفرینش طبیعیش واژگون می‌کنیم و به سمت ضعف و فراموشی می‌کشانیم. آیا عقل خود را به کار نمی‌گیرند؟ وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. به او شعر نیاموختیم و شاعری سزاوار او نیست. آنچه عرضه کرده فقط پند و سخنی روشنگر است که بر او خوانده شده است. لینذر من کان حیا و یحق القول علی الکافرین. تا هر کس را که زنده دل است هشدار دهد و فرمان عذاب را بر کافران ثابت و حتمی کند. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون. آیا توجه نکردند که ما از آنچه با دستان قدرت خویش ساخته ایم برای آنان چهارپایانی آفریده ایم و بدین ترتیب آنان مالک آن چهارپایان شدند؟ و ذللناها لهم فمنها ركوبهم و منها یأکلون. و چهارپایان را برای انسانها رام کردیم و در نتیجه برخی از آنها مرکب سواری آنان هستند و انسانها از گوشت بعضی از آنها می‌خورند. ولهم فیها منافع و مشارب افلا یشکرون. و در آنها منافع دیگر و نیز از شیرشان نوشیدنی هایی دارند. آیا سپاس نمی‌گزارند؟ واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
محضرون. آنان به جای الله خدایانی را انتخاب می کنند تا مگر مشمول یاری آنها شوند. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. در حالی که آن معبودان توان یاری آنان را ندارند و مشرکان برای معبودان سپاهیانی پیرو هستند که برای محاسبه احضار خواهند شد. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. بنابراین سخن شرک‌آلود آنان تو را غمگین نکند، چه اینکه ما از آنچه پنهان می کنند و از آنچه آشکار می کنند آگاهیم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. آیا انسان توجه نمی کند که ما او را از نطفه‌ای بی ارزش آفریدیم؟ سپس او ناگاه در برابر ما آشکارا به جدال و کشمکش می پردازد. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. و به خیال خودش برای ما سخنی عجیب را بیان کرد و آفرینش نخستین خود را از یاد برد. گفت چه کسی به این استخوان‌ها که پوسیده شده جان می‌بخشد؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. بگو همان کس که نخستین بار آن را آفرید دوباره زنده‌اش می‌کند. آری او هر نوع آفرینشی را می‌داند. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. همون که برایتان از درختان سبز و مرطوب مرخ و عفار آتشی سوزان پدید آورد، پس با مالیدن برگ‌های این دو درخت به یکدیگر ناگاه آتش می‌افروزید. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. آیا کسی که آسمان‌ها و زمین را آفرید نمی‌تواند مانند آنها را بیافریند؟ چرا؟ اوست که بسیار می‌آفریند و بسیار داناست. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. حال و وضعیت او در هنگامی که خواستار پدید آمدن چیزی باشد فقط این است که به آن میگوید موجود باش، پس آن موجود می شود. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. پس بسیار پاک و منزه است کسی که فرمان روایی مطلق همه چیز تنها به دست اوست و فقط به پیشگاه او بازگردانده خواهید شد.